سلام دوستان عزیزم، به چنل من خوش اومدید. امروز براتون بوکل حلزونی رو آماده کردم. امیدوارم ببینید و خوشتون بیاد. ممنون میشم اگر هنوز تو کانال عضو نیستید دکمه قرمز سابسکرایب رو بزنید، اون زنگوله کنارش هم فعال کنید تا از ویدیوهای بعدی من با خبر بشید. یادتون نره که با لایک و کامنتاتون به من انرژی میدید. خب قسمت بالای سر رو به اندازه 5 انگشت باز جدا کردم و قسمت صدف سر رو بالا بستم و قسمت پایین صدف سر رو داخل کش بستم و شروع میکنم به شونه کشیدن و بعد از اون میرم دنبال بغلای سر. حالا میخوایم بغلای سر رو با هم دیگه درست کنیم. لایه به لایه برای کنار سر باید پوش بخوره. یه پوش کمی توی ریشه میدیم و اونا رو رها میکنیم بالای سر و بعد از اینکه این کار رو انجام دادیم میایم به اندازه یک مربع جلوی سر رو جدا میکنیم. کنار سر رو به 2 قسمت تقسیم میکنیم و میایم از اسپری ضد وز استفاده میکنیم و برای اینکه کارمون زیباتر دیده بشه و اگر هنوز وزی از مو مونده رو بگیریم میایم از اسپری شاین اولیو استفاده میکنیم یا هر اسپری شاینی که خودتون داشتید. بعد از اینکه قسمت جلوی مو رو درست کردیم شروع کنید باهاش مقدار بازی کنید و این مقدار موها رو از ریشه بیرون بکشید و با استفاده از گیرهای حرفه‌ای اونا رو از پایین فرو کنید تا اون حالت خودش رو بگیره. هر لایه‌ای رو که برمی‌داریم حتما پوش میدیم و بعد روش رو با وزگیر شونه کشی میکنیم و در آخر کار شاین میزنیم و بعد اون رو سر جاش میذاریم. اگر بعضی از لایه ها دیدید که توی جای خوبی وای نمیسته براش پایه بزنید تا اون حالت دلخواه خودتون رو براش پیدا کنید و بعد از این حتما داخل بوکلاتون رو
اون بوکل‌های حلزونیتون رو با گیره پای بلند استفاده کنید و اون رو سر جاش فیکس کنید.
به پایان میرسه. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. حتی اگه یه نکته از این ویدیو یاد گرفتی، ممنون میشم که از من حمایت کنی تا من انرژی بگیرم براتون ویدیوهای بیشتری بذارم. دیگه خودتون میدونید چجوری ازم حمایت کنید. ممنونتونم، دوستتون دارم. خدا نگهدار.